کانال آشوری هستم. این ویدیو مربوط به جلسه 5 از دوره جامع پریمیر هست. تا ادامه ویدیو همراه من باشید. از این گرید ها بدیم به کارمون که کارمون جذاب تر بشه. از سمت چپ و راست برش میدیم. الان پس من یه همچین کاری رو دارم. میبینی؟ میام اینجا بهش شیپ رکتانگل میدم واسه قاب دور این تصویرم. میام اینجا توی شیپ فیلش رو برمیدارم بهش استروک میدیم. ما میتونیم از این طریق فریم بسازیم برای کارمون. میتونیم یه مقدار فرکتال نویز آماده بدم به کارم.